سلام، امیدوارم که حال همه دوستان خوب باشه. نواری رو که امروز با هم مرور خواهیم کرد مربوط به آقای 72 ساله‌ای هست که سابقه جراحی دریچه آئورت و میترال در زمینه روماتیسم قلبی داشته و به جهت یک تاکیاریتمی دهلیزی که علیرغم مصرف دارو کنترل نشده و سبب تشدید تنگی نفس و احساس تپش شدید در بیمار شده به بیمارستان ما ارجاع شده. همانگونه که ملاحظه می‌فرمایید نوار قلب بیمار یک ریتم دهلیزی فلاتر مانندی را نشون میده با پاسخ بطنی 2:1 که یک ریتی حدود 120 برای بیمار ایجاد کرده. بیمار چندین روز پروتکل آمیودارون دریافت کرده بوده و همچنان از احساس تپش و تنگی نفس رنج می برده. اکوکاردیوگرافی بیمار یک سایز تقریبا نرمال قلب رو نشون میده همراه با عملکرد قابل قبول دریچه‌های میترال و آئورت، یک نارسایی حداقل متوسط دریچه تریکاسپید و یک دهلیزهایی که به خصوص دهلیز چپ بسیار بزرگه. علیرغم اینکه بیشتر مشکلات بیمار در سمت چپ هست، اما مورفولوژی نوار قلب نشون میده که احتمالاً فلاتر باید ارتباطی با ایسم سمت راست داشته باشه یا به اختصار این فلاتر دهلیزی ایسموس دیپندنته و به صورت کانتر کلاکوایز. از مشخصه های فلاترهای وابسته به ایسم و به صورتی که در خلاف جهت عقربه های ساعت چرخش میکنن همین منفی بودن موج پی در لیدهای تحتانی 2، 3 و AVF هست همراه با یک موج پی ایزو یا منفی در لید 1، یک موج پی مثبت در لید V1 و V2 که در قسمت‌های لترال لیدهای پریکوردیال حالت منفی به خودش میگیره. طبیعتاً با توجه به شرایط بیمار ایشان به ایپیلب منتقل شدن و بررسی ها نشون داد که همان گونه که از نوار قلب هم میشد حدس زد، فلاتر بیمار فلاتر دهلیزی هست که مکان اصلی نابسامانی در ایسم سمت راست هست و شکل موج پی هم همان گونه که ذکر شد به جهت منفی بودن یک فلاتر کانتر کلاکوایز ایسموس دیپندنت بود. طبیعتاً پس از ابلیشن و خاتمه آریتمی ریتم سینوس جهت بیمار معمولاً ظاهر میشه، اما در این بیمار علیرغم ظهور موج پی سینوسی دارای یک برادی آریتمی شدید بودش، به گونه‌ای که شما حتی در اینجا ملاحظه می‌فرمایید که بین موج پی تولید شده در اس ای نود و جانکشنی که این کیارس رو تولید کرده یک رقابت هست و این دو در حقیقت به صورت فیوژن دیده میشن، در صورتی که در اینجا موج پی به دهلیز به بطن منتقل شده و یک دهلیز چپ بزرگ رو هم ملاحظه می‌فرمایید. بیمار در این گونه موارد که پس از خاتمه آریتمی شاهد یک برادی آریتمی هستید میتونه دلایل متفاوتی داشته باشه، مانند ازمان آریتمی به جهت طولانی مدت میتونه سبب سرکوب عملکرد اس ای نود بشه که خب طبیعتاً یک روند موقت خواهد بود و در بسیاری از مواقع بهبود خواهد داشت. گاهی اوقات در بیمارانی که تحت عمل جراحی دریچه یا به طور کلی بیماری های جراحی قلب قرار میگیرند، هنگامی که قلب میخواد توسط جراح کانوله بشه محل اتریوتومی میتونه به اس ای نود آسیب بزنه. گاهی اوقات عملکرد نارسایی دریچه تریکاسپید به جهت برخورد خون با قسمت‌های ضربانساز میتونه به تدریج سبب ایجاد سیک ساینوس در بیماران بشه و البته نباید اثر داروها رو هم فراموش کنیم، چون که در بسیار از مواقع داروها میتوانند سبب برادی آریتمی علامت دار بشن. این بیمار 2 میلی گرم آتروپین دریافت کرد و به CCU منتقل شد. همانگونه که ملاحظه میکنید تا حدودی
اسکیپ جانکشن بهبود داره، اما همچنان ریت دهلیزی پایین هست و در این بیمار جاهایی از رقابت بین ریتم دهلیز و QRS هم مشاهده میشه. در مواردی هنگامی که ریتم جانکشن داریم، موج پی رتروگرید میتونه 2 مرتبه به بطن برگرده و حالت اکو رو ایجاد کنه در بطن. در این بیمار البته این مسئله تقریبا منتفی هست، چرا که این گونه مواقع باید قسمت اعظم ابتدای موج پی منفی باشه که در این بیماران نیست و به همین دلیل یک PAC گاهی اوقات میتونه چنین نمایی رو ایجاد کنه. در CCU بیمار دارای برادی آریتمی قابل توجه همراه با اسکیپ های پایین SA نود بود و دارای علائم مانند سرگیجه، احساس ضعف، به گونه‌ای که خیلی قادر به رفتن حتی به سرویس بهداشتی نبود و در بستر مجبور بود که دراز بکشه و کمتر تحرک داشته باشه. در این موارد شما چه راه حل درمانی پیشنهاد میکنید؟ آیا به سمت پیس میکرهای موقت ترانسونوس میرید که با توجه به INR بیمار و لزوم مصرف وارفارین شاید پیشنهاد خوبی نباشه؟ آیا از پیس میکرهای موقت پوستی استفاده میکنید یا مستقیما سر وقت تعبیه پیس میکر دائم 2 حفره خواهید رفت؟ آیا روش دیگری رو هم میشه برای این بیمار در نظر گرفت؟ در این بیمار ما اقدام به انفوزیون آیزوپروترنول کردیم. این دارو یک داروی تحریک کننده گیرنده های بتا در سطح عروقی و همچنین قلب هستش. میتونه میزان ضربان قلب رو در SA نود افزایش بده و چنانچه SA نود بیمار باشه میتونه سبب افزایش ضربان قلب در جانکشن یا همون AV نود بشه. همچنین میتواند این دارو سبب افزایش و تشدید قدرت انقباضی بطن بشه و با اثرگذاری بر بستر عروقی، به خصوص عروقی که عضلات اصلی بدن رو خون رسانی میکنن، سبب بشه که جریان خون در اونها افزایش پیدا کنه و همین امر هم سبب میشه که در شروع انفوزیون این دارو گاهی اوقات با کاهش فشار خون مواجه هستیم که البته با افزایش ضربان قلب و افزایش قدرت کانترکتیلیتی قلب این مسئله به تدریج جبران میشه. این بیماران تا زمانی که این دارو رو دریافت میکنن غالبا شرایط پایداری دارن. ما از دوزهای پایین شروع میکنیم، حدود 0.5 تا 1 مایکروگرم پر مینت. به تدریج با افزایش هارت ریت و اون هارت ریتی که مد نظر ما هستش و شرایط بیمار رو استیبل میکنه و علائمش رو برطرف میکنه، میشه به تدریج به صورت تیتر دوز آیزوپروترنول رو افزایش داد که غالبا حد اکثر بیشتر از 8 تا 10 مایکرو پر مینت نخواهد بود. بسیار از مواقع بیماران ممکنه علائمی مانند احساس گرگرفتگی، کوبش شدید قلب، تعریق و نزا اینها رو هم تجربه کنن که باید در تیتر کردن این دارو توجه کافی رو مبذول داشت. بیمار برای 72 ساعت این دارو رو مصرف کرد و همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید یک ریت قابل قبولی حدود 55 تا نهایتاً 70 بیت پر مینت داشت. علائم بیمار برطرف شده بود و احساس بهبودی رو نشون میداد. قبل از اینکه ویدیو خاتمه پیدا کنه خواهش میکنم به موارد بالینی که باید در مصرف آیزوپروترنول برای بیماران مد نظر قرار بگیره توجه داشته باشید. به خصوص چنانچه تصمیم به قطع این دارو گرفتید، حتما در مورد نحوه جدا کردن لاین حاوی آیزوپروترنول دقت بفرمایید، چرا که پوش کردن زیاد دارو به داخل رگ ممکنه به صورت ناگهانی اتفاق بیفته و ریت بیمار رو به میزان زیادی افزایش بده. همچنین در نظر داشته باشید در این بیمار علیرغم اینکه 72 سالش بود، اما هیچ گونه شواهدی از ایسکمی قلب، سابقه آنفارکتوس قلبی یا علائم بالینی که نشانگر تنگی عروق قلبی باشه رو نداشتیم و به همین دلیل در استفاده از این دارو ما شرایط بهتری داشتیم. وجود بیماری های قلبی و ایسکمی قلب یکی از مواردی هست که میتونه چالش برانگیز باشه و بیماران دچار حوادث عروقی قلب بشن، لذا در تجویز این دارو این نکته باید حتما مد نظر قرار بگیره.
چنانچه تجربه مشابهی داشتید خوشحال میشم در قسمت کامنت ها ببینم. تا نوار قلب بعدی همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. شاد و سلامت باشید.